سلام و درود فراوان. سیاوش هستم. به ایردراپ شو خیلی خوش اومدید. اندروید 15 با نسخه جدید رابط کاربری سامسونگ یعنی وان یو آی 7 به گوشی‌های پرچمدار و معمولی سامسونگ رسیده، یا اگر تا الان نرسیده باشه به زودی این اتفاق میفته. این نسخه نسبت به نسخه قبلی تغییرات زیادی داشته، مثلا طراحی جالبتر و بهتر، آیکون‌های با رنگ و لعاب طبیعی‌تر، امکانات شخصی سازی بیشتر، کنترل و مدیریت بهتر مصرف باتری، استفاده از هوش مصنوعی و کلی قابلیت‌های کوچیک و بزرگ جذاب دیگر رو هم میتونیم اسم ببریم. این تغییرات خیلی زیاد و متنوع هستن. سعی می‌کنیم تو این ویدیو چند تا از جالب‌ترین و مهم‌ترین هاشو بررسی کنیم. لطفاً تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. سامسونگ اندروید 15 رو با این رابط کاربری به روی گوشی‌های خودش آورده. سامسونگ روی عرضه وان یو آی 7 دچار مشکل شد. طی اون برنامه زمانی که سامسونگ اعلام کرد، ما هم توی کانال تلگرام ایردراپ شو اخبارش رو پوشش داده بودیم، قرار بود که دیگه نهایتا حد اکثر توی ماه فروردین، یعنی اسفند و فروردین خودمون، این آپدیت روی تقریبا همه گوشی‌های سامسونگ عرضه بشه. اکثر گوشی چه پرچم‌دار چه میان‌رده‌هاش بیان روی اندروید 15 و وان یو آی 7. دچار یه سری مشکلاتی شد، از جمله مثلا باگ‌های خیلی زیاد، مشکلات فنی، تست‌های دقیق‌تر و بهتر، و اساسی ترین داستان تو این زمینه باگ‌های عجیب بود. و این داستان نه تنها روی گوشی‌های پرچمدار سامسونگ اتفاق افتاد، بلکه حتی روی گوشی میان ردش هم اتفاق افتاد، مثلا روی گوشی گلکسی S24. و این مشکلات حتی در حدی بود که خیلی از کاربران اعلام کرده بودن که بعد از نصب وان یو آی 7 خیلی از عملکردهای گوشیشون از کار افتاده و دچار مشکل شدن و داستانی از این قبیل. حتی مسئله تا جایی رفت جلوتر که سامسونگ اومد آپدیت وان یو آی 7 رو به خیلی از مناطق دنیا متوقف کرد، حتی فرمور وان یو آی 7 رو از سرورهای خودش حذف کرد. بعد از یکی دو ماه که از این داستان گذشت، الان که توی ماه خرداد هستیم، بعد از حدوداً یکی دو ماه تأخیر، سامسونگ اعلام کرده که این روند رو مجدداً ادامه داده. یعنی الان دیگه تقریباً خیلی از گوشی‌های میان رده و حتی گوشی پرچمدار سامسونگ توی لیست انتشار قرار گرفتن. این لیست به‌روز رسانی شده. ما این رو هم توی کانال تلگراممون گذاشتیم. خیلی از گوشی‌های سامسونگ، اهم از گوشی‌های میان ردش، حتی گوشی‌های اقتصادیش و گوشی‌های پرچمدارش دارن به تدریج و آرام آرام به وان یو آی 7 ارتقا پیدا میکنن. مثلا ما دیروز توی کانال تلگرام ایردراپ شو این اخبار رو پوشش دادیم. ببینید گوشی میان رده سری A هست، مثلا A53 بوده، M35 بود، A53 بود، یعنی گوشی‌های میان رده و حتی اقتصادی سامسونگ. برای تبلت‌های اقتصادی سامسونگ، برای M54 و اخباری از این قبیل. وان یو آی 7 چه امکاناتی داره، چه قابلیت‌هایی در اختیار ما گذاشته، چه تفاوت‌هایی نسبت به نسخه قبلی یعنی وان یو آی 6 و اندروید 14 داشته. اولین مورد در مورد آیکون‌ها و شکل و شمایل و رنگ آیکون‌ها. حالا اپلیکیشن‌های مختلفی، یه داستانی بیشتر اینجا منظورم مربوط به اپلیکیشن‌های اختصاصی خود سامسونگ، مثلا اینترنت، مثل هلس، مثل کانتکت، مثل مای فایلز، مثل کلاک، مثل ولت. شکل و شمایل آیکون های مقداری جالبتر و طبیعی‌تر شده، رنگ ها بهتر شدن نسبت به وان یو آی 6، یه مقداری بهتر شده، طبیعی‌تر شده. مورد بعدی که می‌خواستیم در موردشون صحبت بکنیم داستان ویجت ها هست. شما میتونید ویجت ها اضافه کنید. اضافه کردن این ویجت ها توی وان یو آی 7 هم هست، یه مقداری جالبتر شده. مورد جدیدی که اتفاق افتاده داستان استک کردن ویجت ها هست، یعنی اینکه شما میتونید دو تا ویجت رو در کنار هم دیگه قرار بدید و همزمان از هر دو تا ویجت استفاده بکنید. شما زمانی که یک ویجت رو روی صفحه مثلا هوم گوشیتون قرار میدید، یک گزینه به اسم کریت استک این پایین مشخصه، و از شما زمانی که روی کریت استک میزنید میتونید همزمان یک ویجت دیگر رو هم به اون ویجت اولیه اضافه بکنید به صورت لمسی، و یک لرزاننده پایین تصویر اضافه میشه و با اضافه کردن اون میتونید همزمان مثلا به دو یا چند تا ویجت توی یک نقطه دسترسی داشته باشید. و حتی بعد از این مرحله یه گزینه ادیت هم اضافه میشه که شما میتونید این ویجت ها رو تغییر بدید. یعنی دیگه این چیزی نیست که دائم باشه، شما این ویجت ها رو میتونید عوض کنید، هر زمانی که خواستید بهشون دسترسی داشته باشید اینها رو تغییر بدید. نکته دیگه که در مورد ویجت ها اتفاق افتاده، میتونیم بک‌گراند ویجت ها رو تغییر بدیم. یعنی اون رنگ پس زمینه ویجت ها قابل تغییر کردن هست. زمانی که حالا شما ویجت رو گذاشتید و حتی استک رو هم بهش اضافه کردید که الان در موردش صحبت کردیم، میتونیم بیایم توی
قسمت ستینگ، به بخش تنظیمات، برای اون ویجت خودتون بک‌گراند اضافه بکنید. و زمانی که شما بک‌گراند اضافه کردید 3 تا حالت رو در اختیار شما قرار میده. شما اینجا رو الان ببینید، شما زمانی که بک‌گراند اضافه کردید برای رنگ این بک‌گراند شما 3 تا گزینه دارید. ببینید بک‌گراند کالر رو هم حتی شما میتونید تعیین کنید. 3 تا حالت داره. گزینه اول نوشته مچ فونت ستینگ، یعنی اون رنگی که ما برای بک‌گراند ویجت در نظر میگیریم متناسب باشه با تنظیمات گوشی، رنگ لایت باشه یا یک رنگ روشن یا یک رنگ تیره. بنابراین شما تو این حد شخصی سازی رو میتونید برای ویجت خودتون انجام بدید. حتی برای رنگ پس زمینه ویجتتون شما 3 تا گزینه در اختیار دارید. شما میتونید آیکون ها رو بزرگتر بکنید. ما توی وان یو آی 6 هم شما میتونید فولدر درست بکنید. توی وان یو آی 7 علاوه بر این که ما میتونیم فولدر درست بکنیم، همون هوم اسکرینتون فضا داشته باشید، تو آیکون ها رو میتونید اندازه‌شون رو بزرگتر بکنید. حالا یه سری گزینه و این امکانات بهش اضافه میشه. اینها رو ما میتونیم اندازه‌شون رو بزرگتر بکنیم. توی وان یو آی 7 شما زمانی که شارژر رو به گوشی متصل میکنید، حالا صرف نظر از این که گوشیتون از فست شارژ و سوپر فست شارژ پشتیبانی بکنه یا خیر، شما زمانی که باتری رو متصل میکنید این روش شکل و شمالی پیدا میکنه. این تغییر شما اینجا میبینید، یه شکلی به این صورت روی گوشی شما ظاهر میشه. توی اون قسمت بالا اون تنظیماتی که نشون میده اینجا نوشته شارژینگ، یه شکل و شمالی شما به این صورت روی گوشیتون میتونید ببینید. البته مشروط بر این که شما نمایش این رو از قبل روی ستینگ و توی تنظیمات گوشی فعال کرده باشید. و علاوه بر این داستان، تنظیم نحوه نمایش میزان شارژ هم یه تغییراتی کرده. یکی از این 4 تا حالت، یعنی شما زمانی که شارژر رو متصل میکنید، حالا علاوه بر اون چیزی که در ابتدا روی صفحه لاک اسکرین گوشی ظاهر میشه، شما یه اینجور تغییراتی رو هم میبینید. بعد میرسیم به بخش باتری. توی بخش باتری یک امکانات و قابلیت‌های زیادی به گوشی اضافه شده. یکیشون توی بخش باتری پروتکشن هست. اولا اینکه باید ببینیم که آیا شما باتری پروتکشن رو روی گوشیتون فعال کردید یا نه. طبیعتا اول ما باید گزینش رو توی ستینگ فعال کرده باشیم. اگر شما این تیک رو اینجا زده باشید، این باتری پروتکشن رو روی گوشیتون فعال کرده باشید، 3 تا تنظیمات در اختیار شما قرار میده. روی وان یو آی 6 این 3 تا سر جاشون بود، یعنی بیسیک و ادپتیو و ماکسیموم بودن. ماکسیموم رو شما یه حالت فقط داشتید روی وان یو آی 6، یعنی نسخه قبلی آندروید 14. شما زمانی که این رو میذاشتید روی ماکسیموم یه حالت بود فقط، ماکسیموم رو 80%. ولی الان به شما گزینه‌های بیشتری رو در اختیارتون قرار میده. نگاه کنید، میتونید بذارید روی 80، 85، 90 و 95%. دیگه فقط دست شما روی 80% بسته نیست. اگه بخواید میتونید بذارید روی بیسیک و آداپتیو، یا اینکه اگر بخواید بذارید روی ماکسیموم میتونید روی یکی از این حالت‌ها تنظیمش بکنید. باتری رو بهتر مدیریت بکنیم، مرتب نیاز نباشه ماه گوشیمون رو زودتر بزنیم به شارژ. توی پاور سیوینگ هم نسبت به وان یو آی 6 تنظیمات خیلی جالبتر و بهتری اضافه شده. این هم مثل حالت‌های قبلیه. شما باید خود پاور سیوینگ رو روی گوشیتون فعال کرده باشید، اون وقت میتونید به تنظیماتش دسترسی پیدا کنید. مثلا اینکه شما میتونید سرعت سی پی یو رو تنظیم بکنید. الان شما اگر این گزینه رو فعال بکنید، یعنی دارید به گوشی دستور میدید که سرعت سی پی یو از 70% بیشتر نشه. طبیعتا باعث میشه که گوشی خیلی گرم نشه، توی مصرف باتری صرفه‌جویی میشه. مثلا میتونیم بگیم که always on display، یعنی صفحه نمایش همیشه روشن خاموش بشه. بعد میتونیم بهش بگیم که مثلا حد برایتنس گوشی دیگه حد اکثر دیگه از 10% کمتر کاهش پیدا نکنه. موشن اسموثنس، یعنی نرمی و روانی حرکت صفحه ها رو ما میتونیم روی استاندارد تنظیم کنیم. در حالت عادی مثلا خود من این تنظیمات رو گذاشتم روی حالت ویوی. ما توی تنظیمات میتونید بذارید روی ویوی، یعنی حرکت بین صفحه خیلی نرم و روون و به صورت طبیعی انجام بشه، یا اینکه بذاریم روی استاندارد. استاندارد یه مقداری حرکت انیمیشن و حرکت بین صفحه یه مقدار خشک و حالت مصنوعی پیدا میکنه. ناوا رو میتونیم تا حدودی بگیم که سامسونگ این آپدیت رو و این تغییر رو از روی داینامیک آیلند آیفون کپی کرده. ناوا یک چیز جدیدی که روی وان یو آی 7 اضافه شده و به این صورت هست که تقریبا میشه گفت نوتیفیکیشن ها و اون نوتیفیکیشن هایی که شما فعال کردید و تنظیمات لازم رو روشون اجرا کردید روی صفحه لاک اسکرین گوشی ظاهر میشن. به اینجور حالتی در میاد، مثلا آهنگ روی دستگاهتون در حال پخش هست، مثلا نوتیفیکیشن های دیگه دارید مثل ساعت، مثل برنامه‌های خبررسان، اپلیکیشن آب و هوایی یا هر اپلیکیشن دیگه که دارید، یه اینجور شکلی روی صفحه لاک اسکرین گوشی ظاهر میشه. آهنگ روی گوشیتون در حال پخش هست، لاک اسکرین به این صورت ظاهر میشه. برای فعال
کردن همین گزینه ناوبار، شما یه سری اون اپلیکیشن هایی که میخواید توی قسمت ناوبار قرار بگیره، علاوه بر این که تیک خود ناوبار باید حتما فعال شده باشه، اون اپلیکیشن هایی که ما میخوایم روی ناوبار قرار بگیریم باید لایو نوتیفیکیشن براشون فعال شده باشه. لایو نوتیفیکیشن باید چجوری فعال شده باشه؟ یعنی اولا اینکه اون برنامه باید اجرای نوتیفیکیشن براشون فعال شده باشه، بعد لاک اسکرین نوتیفیکیشن هم باید براشون فعال شده باشه. ببینید اینجا خود گوشی داره توضیح میده، میگه آیا شما لایو نوتیفیکیشن ها رو نمیبینید؟ برای اینکه لایو نوتیفیکیشن ظاهر بشه، علاوه بر اینکه نوتیفیکیشن برای اون برنامه یا اون برنامه‌ها فعال شده باشه، لاک اسکرین نوتیفیکیشن هم باید براشون فعال شده باشه. این گزینه ببینید لاک اسکرین نوتیفیکیشن باید فعال شده باشه. روی لاک اسکرین نوتیفیکیشن شو کانتنت رو باید فعال کرده باشید. حالا هر کدوم از این حالت‌ها میتونه باشه دیگه، یعنی نحوه نمایش نوتیفیکیشن ها روی لاک اسکرین چجوری باشه، کارتی باشه، آیکون باشه یا به صورت نقطه‌ای باشه. به هر حال گزینه شو کانتنت حتما باید فعال شده باشه. تازه بعد از این میرسیم به لایو نوتیفیکیشن و شما این گزینه لایو نوتیفیکیشن رو باید فعال کرده باشید. قبل از این داستان من یه بار دیگه مرور میکنم. قبل از این حتما اون گزینه هایی که میخوایم توی ناوبار ظاهر بشه باید نوتیفیکیشنشون فعال باشه، لاک اسکرین نوتیفیکیشن هم باید براشون فعال باشه، شو کانتنت آن لاک اسکرین هم باید روشن باشه و فعال باشه و لایو نوتیفیکیشنشون هم باید فعال باشه. مثلا اینجا ما الان تنظیم کردیم برای کلاک، وایس رکوردر، برای سامسونگ هلس، برای مپ و حالا غیر گزینه‌هایی که شما بخواید روی ناوبار نشون داده بشه. اینجا خودش داره میگه دیگه تو این قسمت چوز وات تو سی، یعنی که ما میخوایم توی قسمت ناوبار چی رو بهمون نشون بده. ما زمانی که قسمت بالای گوشی رو به سمت پایین میکشیم، ببینید این الان پنل نوتیفیکیشنه، یعنی برنامه‌هایی که الان در حال حاضر روی گوشی دارن کار میکنن و دارن اجرا میشن رو ما اینجا میتونیم ببینیم. بار دیگه شما این رو ببینید، این که پنل نوتیفیکیشنه و یک بار دیگه شما بکشید این پیام رو، پنل ستینگ گوشی رو شما اینجا میتونید ببینید. اینجا ما تنظیمات خیلی جالب و مهمی رو داریم. 3 تا گزینه شما تو این قسمت بالا میبینید. این که گزینه ستینگ، این یکی هم که برای خاموش کردن گوشیه. مهم و مورد اصلی برای من این قسمت هست. اگه من بزنم روی این دکمه مداد، این گزینه ادیت. اینجا الان شما میتونید تمام این تنظیمات رو ادیت بکنید. اولا اینکه ببینید اینا قابل جابجایی هستن. نگاه کنید شما تمام این منوها رو مثلا اینو میتونید بیارید بذارید اینجا. تمام اینا قابل تنظیم هستن. اینو مثلا من میتونم جاشو عوض کنم. تمام اینها قابل جابجایی هستن. بعد الان اینجا شما یه دکمه ادیت دارید میبینید. حالا من اگر بزنم روی این دکمه ادیت، این گزینه‌هایی که اینجا هستن و به پنل ستینگ تنظیمات بهشون دسترسی دارین، اینها رو شما تمام اینا رو میتونید جابجا بکنید. یعنی هم این چیزایی که اینجا شما میتونید اینها رو نگه دارید و میتونید با توجه به این گزینه‌هایی که تو این قسمت ببینید نوشته available buttons، اینها با توجه به اپلیکیشن ها و برنامه‌هایی که توی گوشیتون در حال حاضر نه هست، شما میتونید اینها رو اضافه بکنید. الان هر کدوم از اینها رو من این منفی رو روشون کلیک بکنم، الان یه نمونه رو بهتون مثال بزنم. مثلا این بحث موبایل هات اسپات، اگه من بزنم روی منفی، ببینید موبایل هات اسپات برداشته میشه. کجا اضافه میشه؟ میاد تو این پنل، میاد اینجا موبایل هات اسپات. هر کدوم از اینا رو که من خواستم میتونم بهش اضافه بکنم. همین موبایل هات اسپات رو مجددا برمیگردونم. گفتم دیگه تمام اینها رو ما میتونیم عوض بکنیم. یه گزینه خیلی جالبی که روی وان یو آی 7 اضافه شده این داستان است، پنل ستینگ. من اگه الان روی این بزنم، 2 تا گزینه رو در اختیار شما قرار میده. من الان اینو گذاشتم روی توگیدر، یکی توگیدر یکی سپریت. حالا اینا چه تفاوتی با هم دارن؟ اگه من اینو بزنم روی سپریت، روی حالت سپریت گزینه‌های بیشتر در اختیار شما قرار میده. یعنی چی؟ ببینید الان این ما گذاشتیم روی سپریت دیگه. شما به 2 روش میتونید به این پنلی که الان دیدیم دسترسی داشته باشید. اگر گوشی رو از سمت چپ بکشید پایین، ببینید این گوشی رو از سمت چپ به سمت پایین هدایت بکنید، فقط این پنل نوتیفیکیشن برای شما ظاهر میشه. همین داستانی که الان در موردش صحبت کردیم. اینو شما میتونید بزنید ادیت و اینا رو جابجا بکنید. این گزینه‌ها رو میتونید تغییر بدید و همین مواردی که الان در موردشون صحبت کردیم. اما اگر از سمت راست گوشی رو به سمت پایین بکشید، ببینید فقط پنل نوتیفیکیشن های برنامه‌هایی که الان در حال حاضر روی گوشی هستن شما به اونها دسترسی خواهید داشت. یعنی اونجوری نیست که فقط یه تنظیمات مشخصی باشه. یعنی تا این حد قابلیت شخصی سازی رو دستگاه در اختیار شما قرار داد. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.